سلام به روی ما همتون. بریم سراغ لاوا چاکلیت خیلی خفن که مواد اولیه رو تو کپشن نوشتم. اینجا وقتتون تلف نکنیم، بریم سراغ اصل مطلب. اول تخم مرغ رو با شکر کامل قاطی می‌کنیم و بعدش با همزن با دور تند هم می‌زنیم. حتی از اینم تندتر. اینجوری. به مدت 2 تا 3 دقیقه حدودا. بعدش شکلاتمون رو آب می‌کنیم و کره‌ای که مقدارش رو توی کپشن نوشتم اونم آب می‌کنیم، ذوب می‌کنیم و با هم می‌زنیم. قشنگ هم می‌زنیم، هم می‌زنیم. قشنگ هم بخوره، هم می‌زنیم. بعدش شکلات و کره آب شدهمون رو به صورت پارت به مواد اولیه‌مون اضافه می‌کنیم. یکجا نباید همه رو بریزید چون به خاطر داغی مواد ممکنه تخم مرغتون خراب بشه. من یه مقدار میریزم، هم میزنم، دوباره میریزم، هم میزنم، دوباره میریزم، هم میزنم تا تموم شه. بعدش کامل با هم مخلوط می‌کنیم. و بعدش میریم سراغ پودر کاکائو که به صورت الک باید بریزیم روی موادمون. سعی کنید همه‌شو الک کنید. بعدش دوباره شروع میکنیم به هم زدن. هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم. بعدش نوبت آردمونه که اونم به صورت الک شده روی موادمون اضافه میکنیم. و بعدش دوباره شروع میکنیم به هم زدن. هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم تا یک دست بشه. حالا نوبت وانیله که خیلی کم میریزیم. دقت کنین، خیلی کم. یه بار دیگه صحنه آهسته ببینین، کم میریزیم. زیاد نریزینا، کم. و دوباره هم میزنیم، هم میزنیم، هم میزنیم تا برسیم به یه همچین غلظتی. بریم سراغ ظرفایی که قراره توش مواد رو بریزیم. نکتهش اینجاست که تو هر ظرفی که بخوایم میتونیم، فقط ظرفتون رو قبلش باید کامل چرب بکنید. من با کره چرب کردم و توشو کامل با پودر کاکائو پاشی کردم. و موادم یادتون باشه که تا نصف ظرفتون باید پر بکنید. چه غلظتی داره، نگاه کن. ببینید تا همین مقداری که نشون میدم تا نصفه بیشتر پر نشه. حالا میریم سراغ فر 200 درجه حرارت و به مدت 15 تا 18 دقیقه میذارید داخل فر بمونه. بعد از اینکه از فر در آوردید با چاقو دورش رو کامل میبرید و جدا میکنید. ظرفم داغه. بعدش یه بشقاب میذارید و وارونش میکنید، برمیگردونید تا قشنگ از توی ظرف در بیاد. میشه همچین چیزی. بعدش میتونید پودر قند روش الک بکنید که خیلی خوشمزهش میکنه. یه اسکوپ بستنی بهش اضافه میکنید. یه دیزاین خوشگل مشکل بهش اضافه میکنید و بعد با قاشق میری تو شکمش. این میشه ماه عسل کار ما. خیلی خوشمزه است. حتما تست کنید. نوش جونتون.